بسم الله الرحمن الرحیم. در ویدیو قبلی راجع به شکل مبهم صفر ضرب لاتنی صحبت کردیم. در این ویدیو راجع به شکل مبهم لیمیت صفر به توان صفر صحبت میکنیم. البته این تعبیری که در نظر گرفتیم که لیمیت x به توان x در صورت x متقارب به طرف صفر باشد یک شکل مبهم به خود میگیرد. در قدم اول این را قیمت گذاری میکنیم که ببینیم همین شکل به خود میگیرد یا خیر. پس نشته کردم که لیمیت x به توان x در صورت x متقارب به طرف صفر باشد. اگر قیمتاش واضح کنیم، اول کار که میکنیم قیمت گذاری میکنیم، ببینیم که شکل صفر بر صفر خود میگیرد. البته این تابع شکلی از این تابع به خود دارد، یعنی fx کل به توان gx. اما این تابع هم مرزی از این تابع شده هست، یعنی ای به توان ln fx کل به توان چی؟ به توان gx، که باز از خاصیت لوگاریتم میتونیم که توان ضریب و ضریب توان بسازیم. یعنی ای مساوی میشد به ای به نمای، اگر ما توان ضریب بسازیم نشته کردم که ln fx و نظر به خاصیت لوگاریتم ما گفتیم که اگر قاعده عمومی با قاعده لوگاریتم با هم برابر باشد، به حساب لوگاریتم عدد عبارت از تابع داخل لوگاریتم میشد. یعنی اگر ای و قاعده لن و ای با هم برابر است، لن ای به حساب لن اف ایکس به توان جی ایکس عبارت از خودش هست، یعنی خودش لنش هم چیز میشه. از این قاعده استفاده میکنیم ببینیم که ما هر رفع ابهام میکنیم. در اینجا اشتباه کردم دارم که لیمیت x به توان x در صورت که x متقارب به طرف صفر باشد، ای هم مرزه. ای لیمیت ای به نمای x ضرب ln x، چون x به توان صفر بی با صفر کار دارد نشته کرده میتونم از اینجا که ای میشد که ای به نمای لیمیت x ضرب ln x در صورت x متقارب به طرف صفر باشد. حالا میایم یک تغییرات جزئی در شکل سوال میاریم که تا به یک حالت برسیم. نشته کردم دارم که ای به نمای لیمیت، نشته کردم دارم که لن x بر یک بر x، صرف یک شکلش تغییر دادیم بس، در صورت که x متقارب به طرف صفر باشد. از اینجا ای را نشته کرده میتونم که ای به نمای لیمیت، البته در صورت که x متقارب به طرف صفر باشد. حالا میایم نظر به قضیه هوپیتال از این مشتق میگیریم، ببینیم که چی میشه. اگر مشتق صورت بگیریم یکی بر x میشه، مشتقلا یکی بر x است. اگر مشتق زیر بگیریم چون از قاعده یو بر وی است، در اونجا نشته کرده میتونیم که منفی یک بر x مربع. پس از اینجا ایره میخوام که کسر و کسر سادهش بسازیم. نشته کرده میتونیم که یکی بر x با ضرب منفی x مربع، که این مربع با این x از بین میره در صورتی که x متقارب به طرف صفر باشد. از اینجا این مساوی میشد به ای به نمای لیمیت منفی x در صورتی که x متقارب به طرف صفر باشد. حالا میایم قیمتش وضع میکنیم در جای x اگر صفر بکنیم میشه صفر، ای به توان صفر مساوی میشه به چند؟ مساوی به یک.